is for Hormozgan province with this beautiful clothes, traditional for bride and groom. Oh, very beautiful. خیلی خوشگلم. مرسی مرسی.
سر داماد ما باشه سلامت مبارک آی مبارک آی مبارک سر داماد ما باشه سلامت جوان و جمع شویدون رو بره جوان و جمع شویدون رو بره ببردن کوه غم از جگره ببر کوه غم از جگره جوان و هر کدوم سر رشته داره اینجا مادر دست بزنید درخت بلوط و 2 خورجین بلوطه چهارمحال بختیاری نشان بلوطه سرزمین بلوط ایران ماشاءالله دست بزنید عروس خانم آیا وکیله تیراندازی تفنگه من اینجا خواهش دارم تمنا میکنم اگر در استان کرمان یا استانهای دیگه از که خوشگله عروس به آسمون میکنه نا فرمان
خار بزنه سیب صبح انار صبح به دومن یار بزنه